میگویند بعضی حقیقت‌ها در سایه پنهان میمانند، اما اگر شهرزاد شمع قصه را دوباره روشن کند، سایه ها یکی یکی از میان میروند. آنجا که غلام سیه روی دروغ پرداز در دام زبانبازی های خیش گرفتار شد و رازهای ناپاکش کم کم بوی رسوایی گرفت و پادشاه مردد ماند و نمیدانست کدام سخن را باور کند، کدام چهره راستین است و کدام نقاب. سلام همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و خوشحالم که امشب برای شما شب 8 از 1001 شب رو روایت می کنم. با من همراه شوید و بگذارید صدای من شما رو به عالم رویا ببره و خوابی آرام رو تجربه کنید. و اینک شب 8. شب گذشت و دل شهریار اما از هیاهوی داستان شب قبل و آن دروغ‌ها آرام نگرفت. به ناچار با طلوع سپیده روز نو چشم امید به لب‌های شهرزاد دوخت و صبر کرد تا شب هنگام پرده دیگری از راز غلام سیاه را آشکار کند و اینگونه داستان شب 8 آغاز می شود. داستانی از دروغ و نیرنگ، از شومی یک چهره سیاه دل و تقدیر مردمانی که در چنگال فریب گرفتار آمدند. شهرزاد چراغی پیش رویش نهاد، نفس عمیقی کشید و با همان صدای آرام که شهریار را از هیاهوی روز به ساحل سکوت میبرد چنین گفت: ای ملک جوانبخت، ای همدم شب‌های بی پایان، بدان که ماجرای غلام سیاه از همان شبی آغاز شد که وزیر اعظم در پی تهدید سلطان و آشفتگی بغداد به خانه داروغه رفت تا سرنخی از حقیقت بیابد. در آن روز دجله و حسرتش از صدای مردم پر بود. کسی غلام گم شده را می جست و دیگری از صندوقی اسرارآلود سخن می گفت که از دل رودخانه پیدا شده بود. شهرهای اطراف به جنب و جوش افتاده بودند و نام غلام سیاه مثل آتشی پنهان در خانه ها و بازارها می پیچید. وزیر اعظم که از فریاد مردم بیم داشت فرمان داد که در شهر جار بزنند، هر که غلام سیاهی در خانه دارد پنهان نکند و پیش داروغه بیاورد و نیز هر که قاتل زن بیگناه را می شناسد بیدرنگ خبر دهد. مردم چون مور زدند بیرون، همه خانه ها را گشتند، اما هیچ کس اثری از آن غلام پیدا نکرد. صبح فردا پیش از طلوع خورشید جلاد با شمشیر برهنه در میدان شهر ایستاده بود و وزیر اعظم در کنار او چشم انتظار خبری که رسوایی را روشن کند. اما غلام سیاه هنوز نیامده بود. فریادها بالا گرفت. مردم بر در خانه داروغه هجوم بردند. بغداد در آن روز بوی شک و تردید داشت، مثل شبی که آسمان طوفانی در دل پنهان کرده باشد. داروغه با بیم و امید تحقیقات تازه‌ای آغاز کرد.
از بندر بصره خبر آوردند که یک کشتی چند هفته پیش به سوی شمال آفریقا رفته است و مردی سیه‌چهره همراه آن بوده. وزیر اعظم با شنیدن این خبر فهمید گره کار محکمتر از آن است که تصور می کرد. آنجا بود که تازیانه بیقراری بر جانش نشست. شبانه راه افتادند. وزیر اعظم داروغه بغداد چند قایق تندرو و فرمانی مهر شده از جانب سلطان تا سپیده‌دم خود را به بندر رساندند و 4 قایق را روانه کردند تا کشتی مشکوک را بیابند. روزها در امواج خروشان سرگردان ماندند و ساحل‌ها را جستند تا آنکه ناگهان هنگام غروب یکی از همان 10 قایق تندرو کشتی را در دل دریا شناور یافت. با احتیاط به آن نزدیک شدند و چون بر عرشه رفتند چهره‌ای آشنا دیدند. مردی سیاه پوست با قامت خمیده و لرزان که چشمها را از ترس می دزدید. همان دم داروغه فریاد زد: این همان غلام دروغگوست، همانی که زن بیگناه را کشت و بغداد را در آشوب انداخت. غلام سیاه از ترس به لرزه افتاد و پایش سست شد. بر دامن جلاد افتاد و گفت: به خدا من نبودم، به خدا من را نکشید، رهایم کنید. اما لرزش صدایش بیش از آن که نشانه بیگناهی باشد بوی فریب میداد. مأموران او را گرفتند و همان قایق‌های تندرو با شادی از دستگیری غلام دروغگو راهی بغداد شدند، بی خبر از آن که حقیقت هنوز پرده‌ای دیگر دارد. وقتی به بغداد رسیدند وزیر اعظم بی صبرانه منتظر بود. دیده ها به داروغه دوخته شد و غلام را پیش آوردند. غلام سیاه با چهره‌ای خاک‌آلود و سراپا ترس چیزی نمی گفت، اما همین که چشمش به وزیر اعظم افتاد یک باره بر زمین افتاد، پای او را گرفت و فریاد زد: خودش است، خودش است، او بود که مرا مجبور کرد. جماعت یک باره نفس در سینه‌شان حبس شد. وزیر اعظم رنگ باخت. داروغه از حیرت خشک شد. سلطان با چشمانی نگران قدم پیش گذاشت. غلام ادامه داد: ای سلطان، این مرد سالها در خانه اربابم خدمت می کرد. به من آموخت چگونه متنها را بنویسم، چگونه سخن بگویم و چگونه تظاهر کنم. او بود که مرا به کشتن وادار کرد. او بود که گفت زن را بکش و به داروغه بگو غلام سیاه قاتل است. همه جماعت یک باره به وزیر اعظم رو کردند. رنگ از چهره وزیر پریده بود. لحظه‌ای بر جای خشک ماند و آهسته مثل کسی که ته چاهی تاریک حقیقت را ببیند خود را به سلطان رساند و گفت: ای سلطان، اجازه دهید سخن بگویم. این غلام حقیقت را وارونه کرده. اما غلام سیاه در حالی که اشک و خاک به هم در صورتش آمیخته بود به زانو افتاد و دوباره فریاد زد: به خدا راست میگویم، به خدا راست میگویم، بگذارید باز هم بگویم. شهرزاد لحظه‌ای مکث کرد. نگاهی به ملک انداخت که سراپا گوش بود و سپس ادامه داد: غلام سیاه آهی کشید، آهی که انگار بار یک عمر دروغگویی را از سینه‌اش بیرون می‌ریخت.
رو به سلطان کرد و گفت: ای سلطان عالم، اگر می‌خواهید بدانید چرا خون این مرد بر سینه من ریخته و چگونه گرفتار این بند شده ام، بگذارید از آغاز بگویم. و آنگاه با زبان بریده و دلی لرزان داستان خود را چنین نقل کرد: سالهای بسیاری در خانه مردی شریف و توانگر خدمت می کردم. مردی که 2 فرزند داشت و در تجارت ادویه و پارچه در شهرها و بندرهای دور و نزدیک می گشت. او چون پدری مهربان مرا نیز در سفرها با خویش می برد. همیشه بهترین غذاها را به من می داد. در زمستان لباس گرم و در تابستان سایه آرامش. گاه که خطایی می کردم چیزی نمی گفت، تنها لبخندی می زد و می گفت: غلام، اگر اشتباه کردی سعی کن دوباره تکرارش نکنی. او مهربان‌ترین انسانی بود که دیده بودم. غلام سیاه لحظه‌ای چشمانش را بست و انگار یاد آن مرد سال خورده دلش را نرم کرد. اما بعد مثل کسی که از گناهی بزرگ سخن میگوید با صدایی شکسته ادامه داد: ای سلطان، یک شب پس از سفری طولانی در خانه صاحب خود استراحت می کردم. صاحبم خوابیده بود و صدای خرخر شب را پر کرده بود. در آن لحظه شیطان در گوشم زمزمه کرد: تو باید صاحب این خانه شوی. این همه نعمتها چرا مال تو نباشد؟ زن زیبای او، فرزندانش، این اتاقها، این ثروت، چرا تو نه؟ از آن شب وسوسه در دلم ریشه کرد. هر شب در تاریکی نیمه شب صوتی در گوشم تکرار می کرد: صاحب این خانه شو، صاحب همه چیز. و من نادان و فریب خورده این آتش پنهان را در جانم پروردم. در شبی که مهتاب نیمی از حیات را روشن کرده بود، صاحبم مثل هر شب آرام در کنار همسر و فرزندانش خوابیده بود. من اما در اتاقی تاریک با وسوسه 1000 باره شیطان درگیر بودم. سرانجام تصمیم شوم خود را عملی کردم. به اتاق صاحبم رفتم. چاقویی برداشتم. پیرمرد مهربان آرام خوابیده بود و لبخندی محو بر چهره داشت. من آن لبخند را برای همیشه خاموش کردم. غلام سیاه سرش را پایین انداخت و جمعیت بی صدا جز تپش قلب خود چیزی نمی شنید. پس از قتل همسر صاحبم از خواب پرید، با وحشت فریاد زد. به جانش افتادم و او نیز به دست من کشته شد. جماعت لرزید. برخی زنها زیر لب گفتند یا رب و مردان سر به زیر انداختند. وقتی 2 جسد را در دجله انداختم جگرم آتش گرفته بود. می ترسیدم، نمی دانستم چه کنم. 3 روز در خانه ماندم تا شاید راهی پیدا کنم. اما هر بار چشمم به فرزندان و وسایل آن مرد می افتاد. چهرهش در ذهنم زنده می شد. لعنت بر آن لحظه که نفس بد بر عقل من چیره شد. غلام ادامه داد: وقتی همزاد شیطانیم لحظه ای آرام می گرفت به یاد همسر جوانش می افتادم. زنی که با مهربانی بر من لبخند می زد و به فرزند خردسالش شیر می داد. من ماندم و آن خانه بزرگ، اما آرام نگرفتم.
چهره آن زن و گریه فرزندش لحظه ای رهایم نکرد. از ترس، از پریشانی خانه را رها کردم و به بغداد گریختم. اما چون شنیدم داروغه بغداد به دنبال قاتل است، خود را به بندر رساندم و بر کشتی نشستم تا شاید در سرزمین‌های دور گم شوم. اما چه سود؟ گناه حتی اگر در میان دریا هم پنهان شود، بالاخره چون موجی خشمگین خود را بر ساحل می‌کوبد. غلام این را گفت و به یک باره با صدایی بلند همه را مخاطب قرار داد: من قاتلم، من گناهکارم و آنچه بر سر مردم بغداد آمد همه از نادانی من بود. اما به خدا که وزیر اعظم بیگناه است. جمعیت از حیرت دهانشان باز ماند. سلطان ابرو در هم کشید. وزیر اعظم قدمی به عقب رفت. غلام ادامه داد: اگر دروغگویی کردم از ترس بود، از گناه و از اینکه هر لحظه فکر می کردم طناب دار بر گردنم خواهد افتاد. شهرزاد شمع را نزدیکتر آورد. خاموشی در تالار گسترده بود و شهریار بی آنکه پلک بزند به دهان شهرزاد چشم دوخته بود. غلام سیاه با چهره‌ای در هم شکسته و صدایی لرزان سخن را چنین به پایان رساند: من بودم که دروغ‌ها را ساختم، من بودم که مردم را فریب دادم و اگر وزیر اعظم را به ناحق متهم کردم از بیم جان بود، نه از حقیقت. سلطان سر برداشت، به وزیر اعظم نگریست و آن مرد دانا را دید که با چشمانی پر از اندوه ایستاده است، نه از ترس مرگ که از نابرابری روزگار و اینکه چگونه یک دروغ میتواند 10 جان را بلرزاند. وزیر اعظم پیش آمد، دست بر سینه نهاد و گفت: ای پادشاه دادگر، من بنده‌ای بیش نیستم. اگر این غلام حقیقت را گفته، دستور دهید عدالت اجرا شود و اگر نه به حکم شما گردن می نهم. سلطان با نگاهی ژرف که نشان از روزهای سخت حکومت داشت به جلاد اشاره کرد و گفت: غلام را به بند بکشید. او اعتراف کرده و گناهش روشن است، اما وزیر بیگناه است. آزادش کنید تا بغداد بار دیگر مزه عدالت و آرامش را بچشد. همهمه‌ای از آسودگی در میان مردم پیچید. داروغه که روزها بیخوابی کشیده بود نفس راحتی کشید. وزیر اعظم در برابر سلطان زانو زد و بر خاک بوسه زد. غلام سیاه را بردند، نه به شادی، نه با خشم، بلکه با حسرت بر زندگی که خود به آتش کشیده بود. شهر پس از روزها اضطراب برای نخستین بار نفسی آرام کشید. مردم در بازارها از دادگری سلطان می گفتند و وزیر اعظم چون کوهی استوار باز بر مسند خویش نشست تا دل مردم را آرام کند. سپیده سر زد، شمع‌ها به انتها رسیدند و شهرزاد همچون آفتابی در قلب تاریکی داستان امشب را با صدایی نرم و آهنگین به پایان آورد. شهریار که سایه تردید
از دلش رفته بود نگاهی مهربان به شهرزاد کرد و گفت: ای دختر دانا، تو با حکمت قصه هایت دل مرا روشن کردی. لبخند ملایمی بر لبان شهرزاد نشست، لبخندی که نوید شبی دیگر را میداد. همراهان عزیز من، اگر این قصه رو دوست داشتین، اگر نور رو در تاریکی شب حس کردین، کانال وقت داستان رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید و قدم به قدم با ما بیاید. در پلیلیست حکایت‌های گلستان سعدی حکمت و لطافت رو خواهید چشید و در پلیلیست های دیگر وقت داستان قصه های 1000 ساله، کلیله و دمنه و ضرب المثل ها رو با صدای آرام سودابه که در دل شب جاری میشن میشنوید. شبهای بعدی 1001 شب رو از دست ندیم. هر قصه چراغی است برای شبهای بی پایان ما. تا قصه فردا شب در پناه روشنایی بمانید. خنده هاتون مداوم، آرامشتون جاری، دلهاتون گرم به امیدهای قشنگ فردا.